ببین نفیس، این مسئله ساده ای نیست. به عنوان یه پدر نه، بلکه به عنوان یه مرد چند دقیقه فکر کن. اون پسر دنبال حاله، حتی تا خونمون اومده. آیا شوهری میتونه همچین چیزی رو تحمل کنه؟ و من اگه باهاش هم حرف بزنم پس چه فایده ای داره؟ تو اینجور مسائل حتی قتل میشه. هیچکی به حرف من گوش نمیده. چرا؟ مگه میشه کسی به حرفتون گوش نده؟ شما بزرگ این خونه هستید. داداش لطفاً به خاطر من یه بار سعی کنید حرف بزنید. نمیدونم پسر، مسئله روی غیرته. من مهمتر از همه این که پسر من خیلی از مامانش حرف شنوی داره. هرچی اون بگه قبول میکنه. از مامانش حرف شنوی داره، از باباش نداره؟ شما بهش دستور بدید و ببینید. نفیس، من تلاشمو میکنم، اما خیلی به این امیدوار نباش.